تازه ما میخوایم با هم 5 6 تا بچه بیاریم. عاشقتم. چند تا بچه بیاریم؟ هر چند تا تو دوست داری. به نام خدا. سلام و درود دوستان، مثل ریزبین هستم و یه ویدیو دیگه رئالیتی شو عشق ابدی. توی این ویدیو میخوام باکره ترین فرد عشق ابدی رو بهتون معرفی کنم. این شخص کسی نیست جز غیر فابریک نشم. من فقط یه دونه فابریک تو زندگیم داشتم و خیلی همون بود، یعنی فقط همون بوده. بله، خانم ترانه. البته خودتون هم میتونستید حدس بزنید و اصلا نیازی به گفتن من نبود، بس که این دختر مأخوذ به حیاست. این خانم تا الان کلن توی زندگیش دوست پسر غیر فابریک نداشته و اصلا با واژه غیر فابریک آشنا نیستش. فقط کلن یه دونه دوست پسر فابریک ناقابل داشته که انصافاً دیگه قبول کنید بعد از 25-6 سال زندگی خداییش یه دونه دوست پسر داشتن آمار خوبیه. تازه شاید همون یه دونه هم نداشته، فقط دیگه بنده خدا چون این چند وقته تو برنامه جلوی دوربین ما سوابقی از ایشون رو دیدیم، دیگه نمیتونست کلاً منکر قضیه شه و بزنه زیرش، مجبور شد که یه دونه رو گردن بگیره. خلاصه بعضیا یه کاری میکنن که پشمای مخاطبا که هیچی، پشمای خود کارگردان برنامه هم الان ریخته. ترانه تو همین برنامه عشق ابدی که تازه تو 7 قسمت اولش هم اصلا نبوده، از قسمت 8 9 وارد برنامه شده، تا الان فقط 3 تا دوست پسر رو چنج کرده و علاوه بر ماچ و لب و بوس و بغل و اینها، در شرف آوردن 5-6 تا بچه هم با علی بودن، مثل این که طبق صحبتهای خودشون. اول ویدیو دیدین دیگه، اونجا هم که دیدین به مهبود گفت من کلن تا الان یه دوست پسر فاب داشتم، اولش گفت ولمون کن تو رو خدا، بعد دیگه دید که بر صحبت خودش داره پافشاری میکنه دیگه. مهبود گفت حالا تازه اول آشناییمه و تا تنور داغه اومدم کاپلمو بچسبم بذار الان خرابش نکنم. گفت اوکی خب باشه، اصلا حرف تو درسته. حالا جالبیش اینه ترانه کلا با هر کی کاپل میشه یه سری دیالوگو حفظ کرده که همونا رو تکرار میکنه که واقعا این بار احساس میکنم که یکی رو خیلی دوست دارم، احساس میکنم عاشق طرف مقابلم شدم و از این صحبت رو. طرف اگه بگه من آدم احساسی هستم میگه آره اتفاقا منم خیلی احساسی ام. اگه بگه من اولویتم احترامه میگه آره منم همون جوری ام، منم اولویتم احترامه. اگه بگه من به اندازه گاو نمیفهمم میگه آره منم همون جوری ام، به اندازه گاو نمیفهمم. یعنی هر کی هر جوری باشه اینم میگه آره من اون جوری ام. خلاصه یه همچین آدمایی رابطه هایی که جلوی دوربین بوده و توی برنامه پخش شده رو گردن نمیگیرن، چه برسه به رابطه هایی که بیرون توی زندگی واقعیشون داشتن. به نظرتون دیگه اصلا اونا رو گردن میگیرن؟ بحث قضیه اینجاست که اصلا دوست پسر داشته باش، دوست دختر داشته باش، 1000 تا داشته باش، به خودت ربط داره. بحث اینه که چرا انکارش میکنی، اونم توی برنامه جلوی دوربین که هزاران نفر مخاطب روابط تو رو تو همین برنامه دیدن و تو فکر میکنی که روی پیشونی ماها چیزی نوشته. کلا دوستان کسی که به خودش شک نداشته باشه، اگر روابطی هم داشته مثل مرد میگه داشتم ولی حالا توی گذشته بوده تموم شده و مثلا فلانی میخوام الان با تو باشم، اوکی. ولی اونی که میخواد خودشو اینجوری سفید کنه واسه طرف مقابل که بگه من نبودم و نکردم و نداشتم و فلان و بهمان، اتفاقا باید بهش شک کرد. سرتون رو درد نیارم، دوست ندارم زمان ویدیو خیلی طولانی بشه. من کلا خودم صحبت‌های کوتاه‌تر رو بیشتر میپسندم، صحبت‌های طولانی تر. نظراتتون رو توی کامنت ها برام بنویسید که منم از دیدگاه شما بهره مند بشم. فقط لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیوی بعدی، بدرود.